خب اینجا روستای کلپورگان در استان سیستان و بلوچستان. این سفالی که دست من میبینید سفالی هست که 7000 سال قدمت داره. تولیدش البته مراحل تولید این مدل سفال که در دنیا بی‌نظیر هست، ثبت جهانی هم شده. زنان روستای کلپورگان بدون استفاده از چرخ سفالگری اقدام به ساخت این سفال‌های زیبا میکنن. خاک مخصوصی که اطراف این روستا هست در واقع یک خاک معدنی هست که اون رو الک میکنن، از خاکش گل میسازند و با دست با سختی تمام. پروسه ساخت هر کدوم از این سفال‌ها چندین روز طول میکشه، چند مرحله داره. خاک رو ابتدا الک میکنن، گل میسازن، گل رو ورز میدن با دست بدون استفاده از چرخ سفالگری اونها رو میسازن. بعد از چند ساعت که خشک میشه دوباره شروع میشه پروسه صیقلی کردن اون توسط یک سنگ‌های صاف و صیقلی که از کف رودخانه برمیدارن. اون رو صیقلی میکنن و طرح و نقشی که از یک سنگ مخصوصی از اطراف همین روستا تهیه میکنن، این نقش‌های زیبا رو میزنن رو میبرن داخل این کوره و حدود 12 ساعت پخت میشه و میشه این سفال زیبای کلپورگان که واقعا وقتی آدم بهش نگاه میکنه انگار سفر کرده به 7000 سال پیش. 7000 سال پیش دقیقاً سفال رو با همین سبک تولید میکردن. الان هم همین پروسه در همین جا ادامه داره و همین هست که ارزش این روستا رو دوچندان میکنه. دیگه سفال کلپورگان فکر میکنم در سراسر دنیا شناخته شده هست و نیاز هست که ما هم از این صنعت و این هنر زیبا حمایت بکنیم با خرید این محصولات، با معرفی این محصولات که کمک میکنه به حفظ این هنر زیبا و اشتغالزایی جوامع محلی. من قبل از اینکه بیام کلپورگان خیلی شنیده بودم از این روستا، از این صنعت و از این هنر، ولی وقتی که وارد این روستا شدم احساس میکنم خیلی کمبود هست. خیلی باید بیشتر از این حمایت بشه از طرف دولت، از طرف مردم و از طرف حتی گردشگران، راهنمایان گردشگری که این سفال رو و این روستا رو بیشتر معرفی بکنن. منتظر دیدنتون در این روستا هستم. امیدوارم که وقتی بذارید برای سفر به بلوچستان زیبا و روستای کلپورگان. بسم الله الرحمن الرحیم. این خاکش رو همه الان اینجا الک شده، ولی این خاکش رو از چی میارن؟ از گلدگی نزدیکی مشکوته که بعد با ماشین بار میکنن میارن میذارن اینجا. بعد اینو داخل این خودشی میکنن که الان خاک داره، با آب قاطیش میکنن. خاک و آب با هم قاطی میکنن، یک حالتی در میاد مثل چی؟ آبدوغ میشه دیگه. بعد از این صافی اینو با وسیله یک قالون چیزی چیش میکنن؟ الک میکنن تو همین آب و گل با هم. بعد دیگه تو این خودشی میکنن دیگه، آماده رسیدن میشه دیگه. بعد اون خاکش هم گرفتن، اگه کامل خشک بشه از دوباره داخل آب میکنن. بعد با دو خاک دیگه، این خاک رو با اون خاک زرد و با خاک سبز قاطی میکنن. قاطیش میکنن دیگه. گلمون که آماده شد دیگه میارن اینجا تولید میکنن دیگه. این کارش هم تقریبا چند مرحله کار میخوره. این کار مرحله اولشه الان انجام میده. بعدن که خشک شد اون حالت اونجا به اون شکل در میاد. بعد به وسیله سنگ صافی، اون سنگی که اینجا سنگ زیاده، تو رودخانه زیاد از این سنگا، سنگای رودخانه. آره اینا رو صیقل میدن. الان مرحله صیقل داری؟ صیقل بدی؟ یعنی مرحله صیقلش. اینا مرحله صیقلشه. بعد اینو صیقل میدن.
بعد که سیگل دادن دیگه از این مرحله که عبور کنیم دیگه مرحله چیش میاد، مرحله رنگ‌آمیزیش. رنگش هم اینجا، این بهش میگیم سنگ منگنز یا همون تیتوک. آره، جوهرش به دست میاد. بعد که به دست اومد نقوش روی این سفالا انجام میگیره. بعد سفالای آماده شده ما داریم آماده رفتن داخل کوره. روشا فرق میکنه. اول شکلشو در میارن، اون شکل درش میاره. مثلا چی میخواد درست کنه، یا کاسه یا لیوان. خاکش همین خاک منطقه خودتونه؟ آره. اسم خاصی داره خاک؟ نه، از پیشمون چیز ما بهش میگیم گل هانجک. گل هانجک. آره، گل تقریبا سبزیه. چسبندگی داره. خب آره، چسبندگی چسبندگیش میشه گل هانجک. اصلا گلایی هست که مثلا همون گل روسه. همون گل روسه دیگه. ما اینو حالت میکنیم خودمون. اون یک روشه، مثلا این یک روشه. میتونه اینجوری هم بدون مثلا چیز درست رو دست آره، خودت. رو دست. آره، ولی چیزای کوچک مثلا فنجان. دست دیگه جا میشه. آره، فنجان اون چیزای بزرگ و نو باید چیز بزنی با چوب و این چیزا.
میتونه چیزای کوچکو مثل فنجان و لیوان تقریبا همینجور رو دستم درست کنم. به این چرخشه دیگه، مثلا این بهش میگن بنو چرخش همینه دیگه، میچرخونه دیگه. آره با همین چوب، این چوبو همین اینو بگیریم پیرمشو میچرخ. حالا من رو سنگ گذاشتم که همین جوری به موقتی به ماشین دور کردم. من دور کردم؟ نه ها. میدونم ماشین ماشین هم تمام شد کار شد اصلا فهمیدی بالا سوال میده میگم اذیت چیز نداره دیگه تمام شد. میگم اذیت نشیم. ساخت اولش ببین سخت اولشه، باید اینو بذاری تا خشک بشه یکم، نه اون خشک کامل، یکم سفت بشه، هر سفتر بشه با این کجی کولیاش و الان دیگه با اون سنگه چیزی- سیغل میدید. نه سیگل نه سیگل این مرحله هنوز جدایه. چند مرحله کار هنوز. میخواد. یکم الان- حیف بشه آره بعد دوباره. این خیپ بشه بعد اون اضافیهش باید بگیر، با چی میگیری اضافه؟ باید همین چیز کارد با این کارد چاقو اوکی. واره چاقو کارد چیزی اضافیهش بگیری، بعد اضافیهش گرفتی خوب مثلا باید در بیاری اون چیزو که مورد نظر کنه، خوب در بیاری، حالا بعد این- خشک بشه فردا مثلا پس فردا اون سیگلش و اون چیزاش اینم باید میتونه- انجام بدی، جوریه دیگه. چی درست کنه؟
هم لیوان باشه، هم پنجان باشه، هم گندان باشه، همه چی میشه الان بعدش. مرحله داره دیگه. مثلا 4 تا مرحله داره تا بره تو کوره. یکی همون ولی خاکشه. وقتی خوش میشه دیگه با سیقل میدین دیگه، درسته؟ با اون آره سنگ دیگه خشک باید بشه. اینجوری که نمیشه دیگه. آره. خشک شد بعد سیگلش میدی. بعد دوباره یکم آب بذاری مثلا با یه پارچه چیزی دیگه کم حسش کنی بعد سیگل بدی. سیگلش که تموم شد اون نقاشیشه با سنگ همون تیتو اسمشه دیگه نقاشی کن با یه چوب کبریت مثلا. خیلی ابتدایی ابزارشون خیلی ابتداییه. درست. نقاشی که تموم شد اون رنگتون چیه؟ تیتو چی؟ داشتم اینجا اینجا هست فکر کنم پایین یک سنگی هست پایین یک سنگ قرمزی هست رو داریم؟ اینه؟ آره این همین سنگ خب این چجوری چیزه. رنگ میده بهتون؟ چون تو آب این آره اینو باید روی یک سنگ که گود باشه مثلا بله. دیگه آب میذارن اینو هی مالش میدن. آها ها. آره تو میمونن آره. که در واقع رنگ آره. اون در واقع با این آب یه جوهری قاطی شه. میده. جوهری. آره اون جوهر رو دیگه گلیز باشه دیگه طوری چیز میکنن که گلیز باشه یکم. آها ها. بعد با یک چوب کبریت اسم مثلا سنگر یه بار دیگه تلفظ. تیتوک. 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 آره تیتوک. زبان بلوچی تیتوک اسمشه. دیگه اون ابزارشو که من چیز کنم ندارم الان فعلا ولی شاید رفت تو کارگاه بعدی اونجا شاید باشه آماده ترش. اینایی که مثلا رنگ شدن آماده چی شدن میان داخل کوره. اینا الان داخل کوره رفتن، یعنی سبز تو کوره میرن، این قرمز میان بیرون. اینا معلوم نیست دیگه. کوره اگه مشغلش درست کار کنه مثلا 7 ساعت 8 ساعت تا 10 ساعت دیگه، تا 10 ساعت انشالله دیگه 12 ساعت هم گاهی شاید تقریبا دیگه. این کوره هم کوره 2 طبقه نزدیک 500 تا 600 تا 1000 تا سفال جه. همین یک کوره رو کل روستا میارن. نه کوره الان کوره هم درست کردن. Bye.